وقتی که خبر سریال جدید وینس گیلیگان خالق سریال های بتر کال سول و بریکینگ بد اومد، حسابی همه طرفدارای این دوتا سریال هیجان زده شدن و منتظرن که زودتر سریال جدیدش پلوریبوز منتشر بشه. Happy birthday. So, how'd they feel to be old? Chemistry. It is the study of change. It is growth, then decay, then transformation. این سریال که یه مجموعه تلویزیونی درام علمی تخیلیه قراره که از شبکه اپل تیوی پلاس منتشر بشه و خبر خوبم این که تقریبا توی ماه آذر همین امسال یعنی 1404 میتونید منتظر این سریال جذاب باشید. به همین مناسبت منم میخوام برم یه سری بزنم به سریال محبوب و فوق‌العاده جذابم بریکینگ بد و برای طرفدارای این سریال هم یه خاطر بازی و مروری بشه و در واقع یه جوری خودمون رو آماده کنیم برای تماشای قطعاً سریال جذابی که قراره به زودی بیاد. اول از همه اگه شما که دارین ویدیو رو تماشا میکنی و سریال بریکینگ بد رو ندیدی خیلی بهت پیشنهاد میکنم و ازت میخوام که بری این سریال رو ببینی، حتی اگر که تعداد قسمت‌ها و فصل‌هاش به نظر طولانی میاد ولی اصلا تو رو ناامید و خسته نمی‌کنه و اگر که میدونی وقت نمی‌کنی این سریال رو ببینی شاید بتونی خلاصش رو توی کانال یوتیوبی که وجود داره ببینی و خب من پیشنهاد می‌کنم که حتما خود اثر رو تماشا کنی. حالا می‌خوام یه خلاصه کلی از این سریال بگم. سریال بریکینگ بد داستان والتر وایت، این معلم شیمی دبیرستانه که وقتی متوجه میشه به سرطان مبتلا شده تصمیم میگیره برای تامین آینده خانواده‌اش وارد دنیای ساخت و فروش مواد مخدر بشه. پس با جسی پینکمن که شاگرد سابقش بوده دست به کار میشه و رفته والتر وایت از یک آدم معمولی به یک تبهکار خیلی حرفه‌ای و مافیای شیشه تبدیل میشه و تماشای سیر تبدیل این آدم از یک آدم ساده بیشیله پیله که یک زندگی خیلی معمولی داشته و رسیدن به یک آدم خیلی قدرتمند که همه رو میتونه روی انگشتش بچرخونه خیلی جذابه. بریم سراغ فکتای این سریال. Kids, I get it. I just wished I'd seen it sooner. Maybe your best course would be to tread lightly. فکت اول، زندگی گاس فرینگ قبل از بریکینگ بد. این فکت رو تقریبا فکر میکنم حدود 1 سال پیش اینطورا منتشر کردن. در مورد گاس فرینگ گفته شده که بازیگر این کاراکتر پیش از بازی توی سریال زندگی خیلی سختی داشته و خونش گروی بانک بوده و شکسته شده بوده. خلاصه همه چی برای خودش و خانواده‌اش به سخت‌ترین شکل ممکن داشته پیش میرفته تا جایی که حتی قصد خودکشی هم داشته، تا اینکه این نقش رو بهش پیشنهاد میدن و زندگیش با بازی در این نقش از این رو به اون رو میشه. صبور باشید، معجزه ها به موقع اتفاق میفته. فکت دوم، پرتاب پیتزا. خب این فکت هم همون فکت معروف پرتاب پیتزای والتر وایت. در فصل سوم والتر وایت رو میبینین که با ناراحتی و عصبانیت پیتزایی که گرفته بود رو پرت میکنه پشت سرش و خیلی اتفاقی با همون برداشت اول پیتزا پرت میشه روی پشت بوم خونش و حتی ریاکشن و واکنشی که خود والتر وایت هم به این اتفاق داشت جالبه و انقدر خوب بود و جالب بود که از همین برداشت استفاده کردن، چون برداشت‌های بعدی رو وقتی که در واقع این پلان رو خواستن تکرار کنن دیگه این اتفاق نیفتاد. فکت سوم، رئیس والتر وایت. حالا کدوم رئیسش؟ بازیگر شخصیت بوگدان یعنی رئیس والتر وایت در کارواش رو تقریبا پیش از بازی در این فیلم کسی نمیشناخته و باید بدونید که بازیگر این نقش آقای ماریوس استن در دنیای واقعی دکترای شیمی داره و یکی از مدیرای آزمایشگاه ملی آمریکا بوده و زیر نظر سازمان انرژی این کشور هم کار میکرده. اون قرار بوده که یکی از مشاورین علمی سریال باشه ولی وینس گیلیگان بعد از ملاقات با اون متوجه میشه که استعداد بازیگری داره و بهش این نقش رو پیشنهاد میده. فکت چهارم، رد شده از شبکه‌های مختلف. شبکه‌های زیادی مثل شوتایم، TNT، HBO، FX وقتی که طرح سریال بریکینگ بد بهشون ارائه میشه حاضر نبودن که این سریال رو پخش کنن، چون به نظرشون میاد که خب سریال جذابی نیست و ایده جالبی نداره و این حرفا. خلاصه حتی وینس گیلیگان تعریف میکنه که ملاقات
ملاقاتش با مدیر شبکه HBO بدترین ملاقاتی بوده که توی زندگیش تجربه کرده و در نهایت شبکه AMC میپذیره که این سریال رو پخش کنه و البته که خب چقدر هم برد کرد با این کار. فکت پنجم، جسی پینکمن قرار بوده زود بمیره. کاراکتر جسی پینکمن که توسط آرون پول بازی شده در اصل قرار بوده که همون فصل اول اپیزود 9 سریال کشته بشه، اما خب وقتی که توی همون 9 قسمت میبینن که چه زوج جذابی با والتر وایت شکل دادن و انقدر خفن شدن، به سرعت عوامل ساخت تصمیم میگیرن که جسی رو تا فصل آخر کنار والتر وایت نگه دارن. حالا جالب بدونید که خود آرون پول گفته که اگه سریال طبق همون فیلمنامه اولیه‌اش پیش میره باید هفته به هفته با چشمای گریون خودش سریال رو تماشا میکرد و چقدر حسرت و افسوس میخورد که چرا توی سریال و ادامهش نبوده. فکت ششم، متامفتامین آبی رنگ. خب این فکت هم احتمالاً زیاد توی اینستاگرام و سوشال مدیا شنیدین که متامفتامین آبی رنگ که توی سریال میبینین بر اساس واقعیت نیست و در زندگی واقعی متامفتامین آبی نیست و عوامل ساخت صرفاً برای جذابیت بصری اینو انتخاب کردن. حالا جالب بدونین که تمام موضوعات علمی سریال بر اساس واقعیت، یعنی اون مراحل پخت و بسته‌بندی و در واقع منجمد شدن و ایناشون علاوه بر این که زیر نظر پروفسورهای مختلف از دانشگاه‌های معتبر در واقع انجام می‌شده، کلی مشاور هم آورده بودن و از طرف دیگه حتی اداره مبارزه با مواد مخدر هم برای آموزش به والتر و جسی کلی کمک کرده. و یکی از مشاورا گفته که یه سریال زمانی محبوب میشه که خیلی به واقعیت نزدیک باشه. پس من تمام تلاشمو میکنم که همه چیز رو کاملا منطقی و علمی بهشون یاد بدم. حالا اخیراً من توی ویدیویی توی اینستاگرام دیدم که جسی و والتر پشت صحنه این در واقع متامفتامینایی که ساخته بودن رو میخورن و تست میکنن و خب چون که متامفتامین واقعی نبوده و یه مزه شیرین باحالی داشته، خلاصه اینا خوششون میومده. بعد هر پلانی که یا هر سکانسی که ضبط می‌کردن اینا رو تولید می‌کردن، مثل حالت بگم پاستی شکلات اینا رو شروع می‌کردن به خوردن. فکت ششم، کلاه جذاب هایزنبرگ. این فکت مخصوص کلاه جذاب هایزنبرگ والتر وایت بزرگه که در واقع نمایانگر روی تاریک کاراکتر والتر وایت. این کلاه در ابتدا باید بدون که در فیلمنامه وجود نداشته. داستان از این قرار بوده که برایان کرانستون بعد از اینکه موهاشو از ته میزنه، به خاطر اینکه خب حالا به پرتو درمانی و شیمی درمانی اینا انجام میداده، سر صحنه و سکانس‌های خارجی و فضای باز همش سردش میشده، یه کلاه اونجا بوده و میذاشه سرش. طراح صحنه هم وقتی که میبینتش از این ایده خوشش میاد و به وینس گیلیگان پیشنهاد میده که این در واقع کلاه رو بذاریم سرش بمونه و به عنوان یه المان ظاهری برای هایزنبرگ ازش استفاده کنیم. و خب وینس گیلیگان اولش نمیپذیره، مقاومت میکنه، ولی بعد قانع میشه و این میشه که این کلاه نماد جذابی از هایزنبرگ میشه. من خودم قبل از اینکه بخوام این ویدیو رو ضبط کنم خیلی دنبال این بودم که از همین کلاههای خاکخوامی و هایزنبرگی بخرم و تو این ویدیو استفاده کنم، اما فرصت نکردم. همینجوری دیگه بپذیرید لازم. فکتای بریکینگ بد دوست داشتنی عزیز دل من هم همینجا به پایان میرسه. مرسی که تا آخرین ویدیو هم با من بودین. شما برام بنویسین که دوست دارین فکتای کدوم فیلم یا سریال ها رو بدونین. حتما برام کامنت کنین تا ویدیوشو براتون آماده کنم. اگه ویدیو رو دوست داشتین لایک کنید و برای اینکه از ویدیوهای بعدی من با خبر بشین یادتون نره که کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید. تا ویدیوی بعدی فعلا خدافظ. I really like your new house. Say the words. Say you want this. I was alive.